ما میایم تو طبیعت که حس کنیم، لمس کنیم، کشف کنیم و یاد بگیریم. نمیایم که از طبیعت بهره برداری فیزیکی و مادی بکنیم. یه حلقه پریان کوچولو. دیشب اینجا مهمونی بوده، پری کوچولوها دور آتیش جمع شده بودن. خب اینم یه قارچ چوبزیه، بوم نقاشی. بچه‌ها قارچ مرجانی رو داریم می‌بینید. اگر به جز ظاهرش بخوام بارزترین ویژگیشو بگم، خانواده قارچ‌های مرجانی ویژگی بارزشون اینه که تنها مدلی از قارچ‌ها هستن، تنها گونه‌ای از قارچ‌ها هستن که سمشون تماسیه. یعنی شما با لمس کردن سم وارد پوستتون میشه، برخلاف قارچ‌های دیگه که سمشون گوارشیه، باید خورده بشن تا ما رو مسموم کنن. پس مواظب لمس کردنشون باشید. اینو میبینیم بافتش سفته، میبینی صدای چوب میده، ولی لمسش میکنی دستت خیس میشه، آب داره. حالا یه مدل از این قارچهای چوبزی هست، عین کره با چاقو بریده میشه و برشش که میزنی یه بافتی مثل بافت استیک بهت میده. من امروز خیلی مشتاقم که بتونیم اون مدل قارچ رو پیدا بکنیم. خب چیز جذابی که در مورد این مدل قارچ‌ها هست شیوه انتشار هاگ هاشونه. این مخزنی که میبینید مثل پستونک میمونه، این پر از هاگه و با ضربه هایی مثل قطره بارون یا پای حیوونا یا افتادن شاخه روشون به این شکل هاگ ها تو هوا پخش میشن و این قارچ تولید مثل جنسیش رو تکمیل میکنه. خب الان 2 تا قارچ کاسه‌ای خوشگل رو داریم که انواع مختلفی داره، تو رنگای مختلف دیده میشن. سیاهش هست، قرمزش هست که کاسه سرخ بهش میگن و ویژگی جالبشون اینه که مثل کاسه است دیگه، آب بارون گاهن توش جمع میشه و حشرات هم ازش استفاده میکنن. آخه این میگی چرا درخت؟ میدونستی اگر قارچ‌ها نباشن درخت زنده نمیمونن؟ چون مکمله کاری که ریشه، در واقع ریشه بدون قارچ، میلیون قارچ نمیتونه درخت تغذیه کنه. خب اینجا یه اندام بارده تخم مرغی رو داریم که از خاک بیرون اومده، شکافته شده و کلاهک قارچ داره ازش بیرون میاد که کار انتشار هاگ ها و اسپورهای قارچ رو انجام بده و تولید مثل جنسی این گونه هم کامل بشه. قارچ ها در واقع یکی از اصلی ترین و ارزشمندترین کارهایی که برای اکوسیستم انجام میدن پالایش و پاکسازی طبیعته. یعنی اگه طبیعت به خودی خود با میکروارگانیسم‌های دیگه بخواد این چوبو تبدیل به مواد مغذی برای طبیعت بکنه،
باید سالها وقت بذاره. خب یه موجود شگفت انگیز پیدا کردیم، بریم از نزدیک ببینیمش. شبیه یه قارچ خوراکی ولی این نوع خوراکیش نیست. یکی از مهمترین چیزهایی که ما تو تشخیص انواع خوراکی نسبت به مشابه غیر خوراکی و سمیش باید در نظر بگیریم، یکی شکل پایه است که آیا از کاسه‌ای بیرون اومده، از تخم مرغی بیرون اومده. یکی این فرم حلقه دور پایه است که تو بعضی موارد متحرکه، مثلا این یه نمونه خوراکی داره که این حلقه متحرکه. البته با یه فاکتور به تنهایی نمیشه تشخیص داد، خیلی فاکتورهای مختلفی داره و واقعا فقط یه قارچ شناس میتونه انواع خوراکی و غیر خوراکی رو تو طبیعت تشخیص بده. و دیگه شکل تیغه ها و نحوه اتصال تیغه به پایه، این میبینین کاملا جداست، یعنی تیغه ها قبل از رسیدن به پایه کاملا قطع شدن، ولی مواردی هست که این تیغه ها کشیده میشن و روی پایه محو میشن. این بالا چه خبر؟ بچه ها یه حلقه پریان دیگه. فکر میکنم به خاطر همکاری که مایسیلیوم قارچ با ریشه درخت داره، در واقع ما امروز بیشترین حلقه پریان هایی که دیدیم حلقه های دور درخت های کهنسال بودن که هم قشنگه هم خیلی باشکوهه. اینجا یه قارچ رو داریم میبینیم که دوستان زحمت کشیدن تا پایه خوردنش، یعنی اینقدر خوشمزه بوده یا دوستمون گشنش بوده که هیچی از این قارچ، از کلاهک این قارچ باقی نمونده، بعد خورده تا رسیده به پایه. این برتر هم یکی دیگر رو خورده، یعنی فکر کنم صبونه رسیده اینجا دیگه گشنگی امونش رو بریده بوده. نوش جان نوش جان. بولت دیدیم بچه ها، بولت قرمز خوشگل، فقط نینیه داره کوچولو کوچولو بزرگ میشه. بولت خوراکی همشون نه، یه سریشون، ولی خب جز گوشتی ترینان دیگه. الان سفته این؟ آره لمسش کن متوجه میشی. میشه خود لمس کنی؟ این سفته، حالت چوبی داره، میبینید اونجوری ترد نیست که با ضربه، الان محکم دارم ضربه میزنم ولی با این کوچولو بودنش آخ نمیگه. کلا رو بذار که بارون شروع شد. امروز یه روز عالی بود، اومدیم یه روز ابری پاییزی بعد از یه بارش خوب و کلی قارچ دیدیم، انواعی از گونه های مختلف قارچ و این آورده ما از این سفر بود. ما نه چیزی در طبیعت جا گذاشتیم و نه چیزی ازش جدا کردیم. قارچ پیدا کردن اینجور تفریح ها، اینجور ادونچر ها. آره جنگل رو دوست دارم. خب یه ذره فرق نداره که کانسپتش باشه. جدی چقدر عالی. منم اینجوری هم، منم اصلا کلن آره آفرین بای دیفالت با این محیط حال میکنم. هر چیزی که در این محیط، حالا به قول تو کوهنوردی باشه، رودخونه نوردی باشه. آره آره. برای اون که تو میگی، برای درخت و اینا بهار خیلی خوبه چون تازه برگ باز میکنن گونه ها.